درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، امشب شما را آوردم به کافه شیک و زیبای نارکو که خیلی تو شرق تهران معروفه. نما و دکوراسیون این کافه فوق‌العاده زیباست. این قسمت حیاط کافه هست که میریم، یه پل شیشه‌ای داره و آبنما، فواره های زیبایی داره که عکس روزش هم براتون میذارم. دوستانی که میخوان قیمت غذاهای این رستوران بدونن، برای نمونه پیتزای این رستوران روست بیف 220,000 تومان هست که میشه $4. این قسمت پله های چوبی زیبایی داره که میره به طبقه سوم و روف گاردنه. طبقه دوم مدیریته. من از پله ها اومدم تا نمای شیک و زیبای این قسمت رو برای شما نمایش بدم. آسانسور هم داره که برگشت با آسانسور میاد. اینجا روف گاردن کافه رستوران نارکو هست با فضایی بسیار زیبا و دلباز. میدونم خیلی از دوستان علاقه‌مندن که بدونن آپارتمان نزدیک این کافه و دقیقاً کنار میدان حفظ چه قیمتی هست. برای مثال آپارتمان 83 متره در حدود متراژش متری 90 میلیونه و اگه بخواین همونو اجاره کنین 800 تا 1 میلیارد رهن کامل همین آپارتمانه. و اگه این آپارتمان 83 متر رو بخوایم بخریم و بدون آسانسوره 7 میلیارد و 400 میلیون هست قیمتش. اینجا هم میدان حفظ به سمت سرسبزه که همیشه شلوغ، دقیقاً مثل بازار 15 خرداد.
دوستان عزیزم، امیدوارم از شبگردی در کافه رستوران شیک و زیبای نارکو و قدم زدن در میدان حفظ لذت برده باشید. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.